خب عرض سلام و ادب خدمت دوستان، همکاران، دانشجویان. یه سوالی شده بود چند وقت پیش در خصوص تفاوت بین احساسات سالم و احساسات ناسالم و همچنین یکی دیگه از دوستانم خواسته بودند که من نکاتی رو در زمینه احساس شرم خدمتتون عرض بکنم که گفتم اون رو هم گره بزنم به همین بحث در واقع احساسات سالم و ناسالم و اون نکاتی که مد نظرتون هست امیدوارم که در عریض من پیدا بکنید. خب ببینید، ما برای اینکه در واقع سوال راجع به این که فرق احساس سالم با احساس ناسالم چیه به نوعی ما رو برمیگردونه به همین سوال که اصلا فرق بین سلامت و بیماری چیه. چرا؟ چون یکی از مارکرها، یکی از نشانگرهای خیلی مهم سلامت و بیماری جریان تجربه احساسات سالم و ناسالم هست. پس اگر ما بتونیم در واقع احساسهای سالم رو از احساسهای ناسالم متمایز کنیم، به نوعی در واقع داریم بین سلامت و بیماری هم یک نشانگری که بتونه تمایزش رو برای ما قابل فهم بکنه در واقع به اون هم دست پیدا میکنیم. خب برای اینکه به این سوال پاسخ بدیم اول باید ببینیم که اصلا وقتی واژه احساس رو به کار میبریم در واقع چی مد نظرمونه. ببینید، در زبان عرفی و محاوره‌ای هر بار که واژه احساس به کار برده میشه به نوعی راجع به یک تجربه‌ای داره صحبت میشه که تمامیت وجود ما رو داره در بر میگیره. مثلا فرض کنید شما با یک معامله نشستید و میگید که من احساس میکنم که خیلی مثلا این طرف آدم قابل اعتمادی نیست و ممکنه دلیلی هم نتونید براش بیارید، یا اینکه بگید مثلا من احساس میکنم که خیلی اگر این خونه رو بخوایم بخریم و بریم توش زندگی کنیم خیلی خونه خوشیومنی یا خونه ای که برای ما خوب بیاره نخواهد بود. گویی در واقع یک صدایی، یک تجربه‌ای برای ما حادث میشه و کل وجود ما رو در بر میگیره و ما رو به یک سمت میبره. البته حالا اینی که عرض کردم یک مثال بود، به این معنی نیستش که همیشه وقتی چنین حسایی داریم اون حسا واقع بینانه هستن و مفیدن. نه، خیلی از اوقات هم سر همین داستان تمایز بین احساس سالم و ناسالم ممکنه که در واقع نشانه های واقع بینانه ای نباشن برای اینکه بتونن ما رو هدایت بکنن برای یک تصمیم گیری یا انجام عملی. اما به هر حال وقتی صحبت از احساس میشه اولین نکته اینه که ما داریم راجع به یک تجربه فراگیر صحبت میکنیم، یک تجربه ای که در واقع تمام وجود ما رو در بر میگیره، یه تجربه ای که ما نمیتونیم به قسمت خاصی از بدنمون یا قسمت خاصی از ذهنمون اسنادش بدیم، کل وجود ماست. مثلا وقتی میگیم که این فکر به ذهنم رسید فقط یک فکره، یا وقتی میگم دستم درد میکنه یک در واقع سنسیه، یک حس بدنیه که به یه قسمتی از بدن اختصاص داره. ولی وقتی میگم احساس میکنم یعنی به نوعی تجربه من، هوشیاری من در یک وهله هایی تحت تاثیر یک مسئله خاصی قرار میگیره. پس احساس یک تجربه فراگیره. خب این تجربه فراگیر در اساس کمک میکنه که من با یک موقعیت خاصی که الان باهاش روبرو هستم بتونم روبرو بشم. حالا این موقعیت خاص میتونه یک اتفاق خاص باشه، یک رویداد خاص باشه. مثلا فرض کن وقتی ما خبر یه ضرری که بهمون خورده رو میشنویم، یا یک عزیزی از عزیزان ما سفر میره، مریض میشه، فوت میکنه، خب یه احساس از دست دادنی در واقع. گویی همه وجود ما تو اون لحظه غمگین میشه به خاطر اون از دست دادن
و در اثر این غمگین شدن ممکنه اشک هامون جاری بشه و در نتیجه احساس غم بکنیم. خب سوال بعدی اینه که این احساس غمی که به من دست میده در ارتباط با یک رویداد خاص برای من مفیده یا برای من مضره؟ خب طبیعتا مفیده. حتی توی همین مثالی هم که خدمتتون عرض کردم، وقتی ما تو مجالس اعضا هستیم یا صاحب عزا و یک کسی عزیزش رو از دست داده، یکی از معضلات خود اون فرد و اطرافیان این هستش که آیا داره گریه میکنه در مواجهه با اون اعضا یا نه، آیا غمگین هست یا اینکه خشکش زده، کم حرف شده، تو خودش رفته و در واقع علائمی از اون چیزی که به اصطلاح بهش میگیم افسردگی رو داره نشون میده. رو همین حساب احساسات به ما کمک میکنن با اون اتفاقی که برامون رخ داده، با اون موقعیت پیش رو، در واقع یک برخورد سازنده‌ای داشته باشیم، جوری که در واقع نتیجه اون برخورد اینه که به نفعمونه. اون تجربه احساسی یه جوری به ما کمک میکنه که با اون موقعیت و اتفاقی که برامون پیش اومده کنار بیایم به شکل سازنده. بنابراین احساسات یک، تجربه های فراگیری هستن، دو، به ما کمک میکنن با اتفاقاتی که در واقع برامون پیش بیاد بهتر کنار بیایم، باهاشون سازش پیدا کنیم یا سازگار باشیم. و نکته دیگه اینه که ما رو آماده انجام یه عمل خاصی هم میکنن. مثلا تو همین مثال عزاداری که خدمتتون عرض کردم، وقتی گریه‌مون میگیره، وقتی غمگین میشیم، خب دوست داریم به خصوص زمانی که هنوز زمان زیادی از اون فوت و از دست دادن نگذشته، بیشتر بریم سر خاک اون طرف، بیشتر در فضایی قرار بگیریم که ما رو یاد اون میندازه. عمل خاصی به ما از ما سر میزنه که یه جوری اون غمه در واقع بیشتر خودش رو نشون میده. حالا رفتن سر خاک، صحبت کردن راجع به خاطراتی که با اون عزیزی داریم، گوش دادن به یک آهنگ یا یک نوا یا یک روزخونیه که یه جورایی این احساس غم ما رو در واقع کمک میکنه که جریان پیدا بکنه. تمام اینها در واقع معنیش اینه که اون احساس ما رو به انجام اعمال خاصی که اون اعمال هم کمک میکنه که ما با اون موقعیت کنار بیایم منتهی میشه. مسئله دیگه ای که در خصوص تجارب احساسی هست اینه که احساسات طول عمر کوتاهی دارن. خب مثل موج میمونن، یعنی میان و میرن. باز اگر برگردیم تو همین مثال عزاداری، شما ممکنه برای دقایقی یا حالا حداکثر ساعاتی این تجربه غم همینجور مثل موج بیاد بره بیاد بره و بعد فروکش میکنه. ممکنه مثلا برای ساعتها فروکش کنه، ممکنه برای چند روز فروکش کنه و باز دوباره در واقع بیدار بشه. بنابراین احساسات مثل موج میمونن. همونجور که موج یه طول عمر کوتاهی داره توی دریا میاد و میره، احساسات هم یک طول عمر کوتاهی دارن، به جریان پیدا میکنن، کمک میکنن که با اون موقعیتی که برامون پیش اومده کنار بیایم. اعمالی از ما سر میزنه که در سایه اون اعمال در واقع اون احساس با شدت بیشتری جریان پیدا میکنه و بعد خیلی هم طول نمیکشه و فروکش میکنه. و بعد از اینکه احساس فروکش میکنه طبیعتا ما حال بهتری خواهیم داشت به نسبت زمانی که در واقع هنوز اون احساس جریان پیدا نکرده. در این حالی که ممکنه خیلی از احساساتی که به ما دست میده زمانی که ما داریم اونا رو تجربه میکنیم تجربه دردناکی باشه، ولی نتیجهش اینه که حالمون بهتر میشه. باز اگه این مثال دیگه بخوام خدمتون بزنم، اگر یکی از اطرافیان من، دوست، همکار، اعضای خانواده کاری کرده باشن که مایه آزار من باشه، ممکنه من دلخور بشم، عصبانی بشم و این عصبانیت و دلخوری مثل یک انرژی منو وادار میکنه که اون موضوعی که مایه دلخوری بوده با اون فرد در میون بذارم و وقتی که به اون فرد توضیح میدم که چه چیزی مایه آزار من بوده و باعث دلخوری من شده، احساس آرامش بیشتری در واقع خواهم کرد، به خصوص اگر طرف مقابل همکاری هم با ما بکنه در جهت پیشگیری از اون چیزی که مایه
آزار و رنجش ما شده. ولی حتی اگر فرد مقابل در واقع همکاری هم نکنه تو اون قضیه، باز حداقلش اینه که تکلیف ما با خودمون روشن شده و اون کاری که احساس میکنیم باید انجام میدادیم رو انجام دادیم. خب بر اساس همین مشخصه هایی که من توضیح دادم راجع به احساس، هر تجربه احساسی که چنین مشخصاتی نداشت میشه احساس ناسالم. از آخری بخوایم شروع کنیم، اگر یک احساسی فروکش نمیکنه، مثل موج نمیاد و بره، همینجوری میمونه، مثلا فرض کنید یه غمی که همینجوری میمونه و اصلا تموم نمیشه، این میشه احساس ناسالم. در ازای هر احساس سالمی که ما داریم یه احساس ناسالم هم داریم. مثلا فرض کنید تجربه غم که میگیم مثل موج میاد و میره، ولی اگه غمی باشه که همینجوری تداوم پیدا بکنه، اون میشه تجربه غم ناسالم که بهش میگیم چی؟ میگیم افسردگی. احساسات ناسالم فروکش نمی کنن، تداوم پیدا میکنن و هرچی بیشتر تداوم پیدا میکنن مایه آزار ما میشن. از طرف دیگه اون مشخصه دیگه هم که کمک میکنه به کنار اومدن با موقعیت تو احساسات ناسالم وجود نداره. یعنی غم من کمک نمیکنه که من با اون فقدانی که باهاش مواجه شدم کنار بیام و حالم بهتر بشه، بلکه هرچی بیشتر این غم ناسالم که حالا اسمش افسردگی تداوم پیدا میکنه، حال من بدتر میشه، هم به لحاظ روحی هم به لحاظ جسمی. اثرات سوئی روی جسم من هم میذاره طبق شواهد پژوهشی. از طرف دیگه احساساتی که ماهیت ناسالم دارن خیلی از اوقات واقع بینانه هم نیستن. مثلا فرض کنید دلخوری که در ما نسبت به یه نفر ایجاد میشه و این دلخوری در اثر سوء تفاهم ایجاد شده، در اثر برداشت نادرست از رفتار یه نفر دیگه ایجاد شده. مثلا احساس میکنیم یه نفر به ما کم محلی میکنه، در صورتی که واقعیت قضیه این بوده که آدم کم محلی نمیکرده. در واقع اون لحظه ای که ما رو دیده حواسش جای دیگه ای بوده و اون سلام و احوالپرسی که ما از اون آدم به صورت معمول توقع داشتیم رخ نداده. خب بنابراین نه واقع بینانه است، نه عمر کوتاهی داره، نه کمک میکنه که ما با موقعیت هایی که باهاشون روبرو میشیم کنار میایم. هر موقع احساسات ما چنین ماهیتی پیدا کردن میشن احساسات ناسالم. حالا هر تجربه احساسی رو که شما در نظر بگیری، یه بعد سالم داره، یه بعد ناسالم. یه غم داریم، یه افسردگی داریم. یه احساس گناه داریم که در اثر آزار دادن دیگران ممکنه در ما ایجاد بشه و دلمون بخواد جبران کنیم و کار بدی رو که کردیم در واقع اثراتش رو خنثی کنیم. یه عذاب وجدان داریم که همین جوری بدون هیچ عامل واقع بینانه ای ممکنه همین جوری احساس عذاب وجدان در ما جریان پیدا بکنه و کمک هم نکنه که ما اون چیزی که ما احساس گناهمون بوده رو بخوایم جبران بکنیم. یه دلخوری و خشم و عصبانیت سالم داریم. یه پرخاشگری داریم که ما دائم از دست بعضیا یا خیلی ها شاکی هستیم و این شاکی بودن هرچی بیشتر ابراز میشه حال ما بدتر میشه و طولانی تر میشه به جایی که حال ما بهتر بشه. یه شرمی داریم که چون اختصاصا راجع به شرم هم سوال کرده بودن. خب ما چه موقع شرمگین میشیم؟ وقتی یک رفتاری از ما سر میذاره که خلاف عرف جامعه است، یه رفتاری از ما سر میزنه که در یک موقعیت خاصی آدم ها از ما توقع نداشتن که چنین رفتاری رو انجام بدیم. خب مثال بزنم براتون. مثلا فرض بکنید که شما مهمونی رفتین یا مهمون اومده خونتون و شروع میکنید به مطرح کردن یه بگو مگو خانوادگی، یک مسئله خصوصی که مربوط به خانواده خودتونه جلوی دیگران، و بعدش از این که مایه آزار صابخونه شدید یا مایه آزار مهمونتون شدید احساس شرم میکنید که چرا من چنین حرکتی رو جلوی اونا انجام دادم، چرا با فرزندم، با همسرم، با مادرم شروع کردم راجع به یک مسئله‌ای که خصوصی بوده و ربطی به اون بنده خداها که حالا مهمون بودن یا ما رفتیم خونهشون مهمونی نداشته شروع کردم بحث کردن. خب طبیعتا من اونجا احساس
شرم میکنه. البته در زبان انگلیسی واژه شیم داریم، یه واژه embarrassment داریم که هر دو رو تو زبان فارسی ترجمه میکنیم به شرم، ولی اینا با هم دیگه یه مقداری فرق دارن. در احساس embarrassment شما در واقع تعمدی نداشتی تو اون رفتار خارج از عرف، بنابراین احساس شرم سارید یا embarrass شدنت فرق میکنه با شیم. تو شیم شما یه کاری کردی که کار مناسب و متناسب با اون موقعیت اجتماعی نبوده و احساس شرم میکنی. تو embarrassment باز هم اون کار نامناسب نیست ولی شما نقشی نداشتی. اینی که مثلا فرض کن یه معلمی سر کلاس زیپ شلوارش باز باشه، خب و بند خدا خودش نمیدونه که زیپ شلوارش بازه، ولی زمانی که متوجه میشه زیپ شلوارش بازه بدون اینکه خودش تعمدی در انجام اون کار داشته باشه، احساس این برس شدن میکنه، احساس شرم میکنه. یا حالا یه قسمتی از لباس شما مثلا باز باشه، احساس شرم میکنیم. یا اینکه توی فضایی که باید خصوصی باشه مثل حموم، مثل دستشویی، یا مثلا شما دیده بشید اینجا به شکل تصادفی بدون اینکه شما بخواید در واقع قصد و نیتیتون کار داشته باشید، اونجا هم احساس شرم به شما دست میده. خب شرم هم همینجوره، یه موقع هستش که واقعا ما خارج از عرف عمل میکنیم، شرمگین میشیم و شرم به ما کمک میکنه که ما برگردیم به اون راه درستی که یا اون رفتار درستی که متناسب با موقعیت عرف اون موقعیتی که توش قرار داشتیم بوده. یه موقع هم هستش که ما خیلی از اوقات بی‌دلیل احساس شرم میکنیم. مثلا فرض کن یه بچه نوجوانی رو در نظر بگیرید که وقتی مهمون میاد خونهشون این احساس شرم و خجالت میکنه بیاد به مهمون ها سلام بکنه. خب این میشه یک شرم در واقع کاذب. اینی که من بیام و سلام بکنم و احوال پرسی بکنم نه تنها یک رفتار خارج از عرف نیست، بلکه اتفاقا انجام ندادنش خارج از عرفه، ولی گویی این آدم از ابراز وجود کردن دچار احساس شرم میشه که طبیعتا این شرم احساس سالمی نیست. در این حال این رو هم باید یادآوری بکنم که احساسات مختلفی که به ما دست میده، هر کدوم از اینا در واقع حالا یه سری خوشایندن یه سری ناخوشایندن، ولی میون خوشایندها بعضیاشون خوشایندترن، میون ناخوشایندها بعضیاشون هم ناخوشایندترن. خب مثلا احساس شرم، احساس گناه در میان احساسات ناخوشایند و منفی که ما تجربه میکنیم جزو دردناکتریناش هستن. یعنی تحمل شرم، تحمل احساس گناه میتونه خیلی دشوارتر باشه تا مثلا تحمل افسردگی، تحمل اضطراب، تحمل غم و اینجور چیزها. برای همین این داستان شرم و گناه رو میتونیم جزو دردناکترین احساسات انسانی در نظر بگیریم. عرضم را اگر بخوام خلاصه بکنم، یکی به ما احساس سالم داریم، احساس ناسالم داریم. نگاه بکنیم به این که چقدر اون احساسی که در یک موقعیت اجتماعی داریم ما تجربه میکنیم و وجودش به شکل و ظهورش به شکل فراگیری وجود ما رو در بر میگیره چقدر واقع بینانه است، چقدر متناسب با موقعیته که این طبیعتا در هر فرهنگی هم میتونه متفاوت باشه، چقدر متناسب نیست. دومی که این احساس وقتی بیدار میشه و ما اجازه میدیم که جریان پیدا بکنه کمک میکنه حال ما بهتر بشه یا باعث میشه که حالمون بدتر بشه. و اینکه آیا این احساس تموم میشه یا نمیشه. بالاخره احساسات سالم عمر کوتاهی دارن و احساسات ناسالم همینجور تداوم پیدا میکنه و همین تداوم پیدا کردنش نشون میده که یه جای کار میلنگه، یک مشکل در واقع احساسی، فکری و روانی وجود داره که باعث ظهور و تداوم طولانی این احساسات ناسالم میشن. خب از توجهتون خیلی سپاسگزارم. امیدوارم که عرایض من، پرسشی که برخی از دوستان داشتن رو تا حدودی تونسته باشه پاسخ داده باشه. زنده باشید و به امید دیدار دوباره.